درود. سرزمین شگفتی ها. همزاد آل با گوش چشمی بر کوه پایه بنا شده در دامنه دشتونه کوه های رنگین پریزگو و باباهو، یا به لهجه مردمان همینجا بهور، در منتها علیه جنوب غربی دشت سیلاخور. جاری شدن سیلاب کوهستان‌های اطراف به این دشت نام سیلاخور یا سیلاخور را بر آن نهاده است. درود که یکی از زیباترین شهرستان‌های ایران کهنسال است، قدمتی فقط 60 ساله دارد. آنان که زیبایی طبیعت را می‌شناسند، درود را پایتخت طبیعت ایران می‌دانند. درود، پایتخت طبیعت ایران. تلاقی رودخانه ماربوره و تیره نام درود را بر سجلد این سرزمین سرسبز و زیبا رقم زده که پیشتر از اینها بین النهرین یا بحرین نامیده می شده.
آفتاب در افق صبح از اشتران کوه در مشرق درود سرک می کشد. سلسله جبال زاگرس کاروانی است با اشتران سنگی سترگ، مهار شده، سرکش اما صبور و پایدار. اشتران کوه، لوک سرقطار قافله، دریاچه زیبای گهر را بر کوهان نهاده، با شماری از آبشارها در چنگه، از آن جمله آبشار بیشه، تلزنگ و از نادر. راه ارتباطی درود تا آبشار بیشه 35 کیلومتر است، آن هم با راه آهن که تنها امکان جا به جایی است. برای لذت بردن از هوای با تراوت و سرسبزی و شادابی این منطقه دیدنی، زمانی در حدود 30 دقیقه را میتوان تماشاگر زیبایی های در حال گذار بود. اگر مسافران قطار به ضرورت سفر و سکون در ایستگاه راه آهن بیشه توقف می کنند، آبشار بیشه اما تمامی آبران را برای تماشا به ایست وامی دارد. از ایستگاه تا آبشار 100 و چند متر راه پیاده روی پیش روست. در بالا دست و در پیشاروی ایستگاه چشمه های پراب بیشمار از دل کوه جوشیده و بی‌محابا از میانه ایستگاه قطار گذشته و در ادامه آبشار بیشه را می‌سازند. این آبشار نام خانگی دیگری نیز با گویش محلی دارد، معروف به تاف شوی. از کاکل سبز بیشه گیسوان نقره‌ای آبشار آویخته از گردن برافراشته با ارتفاع 48 متر به شانه زمین می نشیند. با جاری شدن و طی 10 متر مسیر به آبهای رودخانه سزار بافته می شود. عرض تاج بنا شده بر کاکل سبز آبشار بیشه 20 متر پهنا دارد.
در پایین دست در جمع درختان بلند و در میان زمزمه جویبارهای صاف و زلال، اسکانگاه عشاق طبیعت همچون مکانی از بهشت می‌نماید. حریر زلال فیروزه‌ای گسترده بر گستره بلندای زاگرس، همسایه آسمان دور از هیاهوی زمین، آرمیده در اوج 2350 متری از پهنه دریا. آوار کوه لرزه با درنگ در میانه راه، چون سدی در برابر آبهای خروجی کوهستان سینه سپر کرده، موجب پیدایش دریاچه های گهر شامل دو حوضچه شده است. گهر کوچک یا گهر بالا که طی سالیان رمق به طبیعت بخشیده، وسعت جوانی را ندارد و در پیله‌ای از انبوه پوشش گیاهی رفته رفته پا به کهنسالی نهاده و اینک تالابی است تماشایی. گهر بزرگ یا گل گهر که هنوز دریاچه است و جوان، در 2 کیلومتری پایین دست گهر بالا با 2000 متر درازا، 500 متر پهنا و 28 متر ژرفا جوانی را تجربه می کند. اینجا هنوز طبیعت همان است که خود بوده و خواسته، بی نیاز، با پوشش گیاهی مرتعی و گونه‌های متنوع درختان بلوط، بادام، بید، پسته وحشی که اشتران کوه در دامان پرمهر خود پرورده است. همه ساله و بیشتر در خرداد بهاری و تیر و مرداد تابستان، بالغ بر 20 تا 30 هزار شیفته گردشگری و طبیعت تن و جان گریزان از خستگی روزمرگی را به میهمانی سفره گسترده گرم می‌سپارد. از شهرستان درود تا گهر 28 کیلومتر مسافت پیش روست. با گذر از روستای درب آستانه
تا چشمخیه 16 کیلومتر آسفالته و از چشمخیه تا گهر 12 کیلومتر باقی مانده راه کوهستانی مال رو است. برای طی مسیر مال رو چهار پایان به کمک انسان می شتابند. اینجا حیوانات بخشی از بهای از دست داده را باز می یابند که صاحبان بومی آنها با دریافت کرایه آنان را در اختیار بازدید کنندگان می گذارند تا عبور از مسیر کوهستانی ناهموار و فراز و نشیب دار آسان تر شود. کوهنوردان و گردشگران نابلد و علاقمند به راه‌های تجربه نشده و غیر معمول با کمک محلیان با تجربه به طرف دریاچه گهر راهنمایی شده و لذت کشف را در طبیعت غریب و بکر گهر مزمزه می کنند. آبهای خروجی گهر آرام آرام از کوه سرازیر شده و با ورود به دره گهر، رود گهر یا سبزه راهی به کارون خروشان می‌یابند تا به آبی بیکران دریا بپیوندند. کمپ تابستانی گهر با امکانات بهداشتی و رفاهی و انتظامی و همچنین لوله کشی آب در محل استقرار میهمانان آسودگی خیال لحظات خوش بودن با طبیعت را تضمین می کند. سیستم روشنایی تعبیه شده در اطراف گهر با استفاده از باتری خورشیدی خوب دیدن را به تماشاگران ارزانی می کند. در پهنه دریاچه گهر نشانی از خشم و خروش و طغیان امواج دریاچه با هم سر ستیز ندارند. هیچ موجی تن قران به صخره نمی کوبد. زورقی شکسته نمی شود. طوفان دریاچه گهر نسیم نرمی است که سرپنجه بر تار و برگ درختان می ساید و ترنم موسیقیایی لالایی گونه سر می دهد. آنگاه که ماه نیست آسمان بذر ستاره می فشاند تا از پاسخ قطره‌های فرش گهر با سوسوی انبوه گلریزه ها تیرگی زیبا شد. هر وزش باد در بیشه
نفس می دمد. تا در نیزار طبیعت گهر آوای ترد دلنشین نی سرد. در لغزش همیشگی این آب پاک میتوان رقص سنگدانه های کف دریاچه گهر را از ورای سرانداز لرزان به تماشا خیره بود. و نیز میتوان روئیده های بستر دریاچه گهر را با سرپناهی از آبگینه سیال در ذهن دیدار به یاد مانده در خاطر تکرار کرد. با عبور هر نسیم گیسوان شلال درختان در آینه گهر شانه می خورد.